در این ویدیو میخواهم 10 تا از دیدنی ترین جاهای استانبول را که حتما باید تماشا کنید به شما معرفی کنم. لطفاً لایک و سابسکرایب فراموش نشه. 10. میدان تقسیم. میدان تقسیم یا میدان تقسیم استانبول یکی از قطب‌های مهم حمل و نقل این شهر است که تقریباً دسترسی به همه نقاط شهر را برای مسافران و ساکنین شهر فراهم می‌کند. همچنین به عنوان مرکز شهر و قطب حمل و نقل بهترین نقطه شروع برای گشت و گذار در شهر تاریخی استانبول است که تعدادی از مراکز دیدنی را نیز در اطراف خود جای داده است. نامگذاری میدان تقسیم که به معنی تقسیم است به اوایل دوران عثمانی باز می‌گردد که این میدان به عنوان محلی برای جمع‌آوری و ارسال آب به سراسر شهر استفاده می‌شد. 9. برج دختر. برج دختر استانبول برجی است که درباره آن روایت‌ها و افسانه‌های زیادی گفته شده و در قسمت سالجوک تنگه استانبول واقع در دریای مرمر بروی جزیره‌ای کوچک قرار گرفته است. این برج که به شکل نمادی از منطقه اسف دار درآمده تنها اثر باقی مانده از دوره بیزانس در منطقه اسف دار است. قدمت این برج به سال 24 قبل از میلاد میرسد و برای جزیره ای کوچکی واقع در جایی که آبهای دریای سیاه به دریای مرمر میرسد بنا شده است. بعضی از مورخان و تاریخ شناسان اروپایی به آن برج لئاندر میگویند. 8. پل و تنگه بوسفور. طول متوسط بوسفور در حدود 30 کیلومتر و عرض آن میان حد تقریبی 700 تا 3550 متر و عمق آن بین 13 تا 110 متر است. در مرکز این آبراه یک جریان تند 3 کیلومتر با نیم در ساعت در جهت دریای سیاه به دریای نمک وجود دارد، ولی در زیر سطح آب جریان دیگری در جهت مخالف در دو سوی آبراه وجود دارد. از مواضع عمده‌ای که در دو سوی تنگه واقع است می توان اینها را ذکر کرد: شیلتاش، بوام ایدی حصاری، پاشا باغچسی، آناتولی حصاری، اسکودار. 7. تپه اشاق، پیرلوتی. تپه پیرلوتی در منطقه یوب استانبول و مشرف بر خلیج شاخ طلایی قرار دارد. این تپه یکی از جاذبه‌های توریستی شهر استانبول است که از آنجا می‌توان نمای بی‌نظیری از خلیج شاخ طلایی و پل آن دید، اما چون دورتر از سایر آثار تاریخی شهر است کمتر مورد توجه گردشگران ایرانی است. برای رفتن به تپه یک تلکابین کوچکی وجود دارد که اسم اون TLEFERIK است. 6. محله بالات. کوچه های این منطقه باریک است و خانه های رنگی تماشایی دارد. اگر بندهای لباسی را دید که در سراسر کوچه ها کشیده شده اند، تعجب نکنید، این صحنه ای معمول در این محله است. البته خانه های رنگی تنها دلیل جذابیت این محله نیست. دانشگاه قدیر خاص، کلیسای آهنی سنت استفان بولگار در کنار دریال، محله کلیهان، کالج ارتودکس یونانی و کافه های فوق‌العاده از دیگر جاذبه های این منطقه هستند. این محله در میان دیگر محله‌های استانبول کمتر شناخته شده و همین موضوع به امتیاز این محله را بیشتر می‌کند. 5. خیابان استقلال. خیابان استقلال واقع در محله تاریخی بیعقل و پرار، شلوغ‌ترین خیابان استانبول است. خیابان از صبح تا شب شلوغ است و نه تنها بسیار تمیز و متحد الشکل می باشد، بلکه ساختمان‌های واقع در آن افسانه‌های تاریخی بسیاری از عصر عثمانی اکثر قرن 19 و 20 را بازگو می کند. خیابان استقلال مکانی بود که مقامات، روشنفکران و افراد متمول اغلب در آن وقت گذرانی می کردند. 4. جزایر پرنس. جزایر پرنس سلسله جزیره‌های نزدیک به هم و متشکل از 9 جزیره است که در ناحیه آسیایی استان استانبول از ناحیه مرمر قرار گرفته‌اند. دو شامل 4 جزیره بزرگ بویوت آدا، جزیره بزرگ کیبلیدیا، بوغازادا و کینالا آدا و 5 جزیره کوچکتر تشکیل شده است و آخرین سرشماری به سال 2012 میلادی این ناحیه 14552 نفر جمعیت دارد. 3. کلیسای سنت آنتوان. کلیسای سنت آنتونی پادوا استانبول ترکیه کلیسای در محله بیعقل استانبول ترکیه می باشد. مذهب این کلیسا کاتولیک رومی می باشد. این کلیسا در 1912 برای مسیحیان ایتالیایی ساخته شده بود. 2. برج گالاتا. بلندی برج 9 طبقه گال اتا تانو که آن 66.9 متر بوده و از کیلومترها دورتر قابل مشاهده است.
برای بازدید از این برج نیازی به رزرو کردن بلیط نیست و کافی است به آن مراجعه کنید و از آن بازدید کنید. فضای داخلی برج گال عطا ماننده یک موزه سازماندهی شده است و طبقه آخر آن به یک رستوران ختم می شود. بازدید از برج ممکن است چند ساعت زمان نیاز داشته باشد. یک مسجد ایاصوفیه. بسیاری از کسانی که برای سفر توریستی به ترکیه و به ویژه استانبول برنامه ریزی می کنند، نمای مسجد ایاصوفیه استانبول را به عنوان تصویری معروف از این شهر در ذهن دارند و بسیاری ایاصوفیه را نماد ترکیه می دانند. مسجد ایاصوفیه که در منطقه سلطان احمد استانبول قرار دارد، با قبه ها و مناره های بلندش یکی از مهمترین دیدنی های استانبول است و در تمام روزهای سال گردشگران و توریست ها را به خود جذب می کند.